What's going on guys, چطورید بچه ها؟ فرشاد سالنت هستم، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. این بار میخواییم با هم توییت های خنده دار با حال اصلا خورد تو این خنده دار و فان و با حال با هم ببینیم. امیدوارم که کلی حال کنید، کلی لذت ببرید، کلی بخندید. لطفا ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله بغلش هم بزنید. نظرات توی کامنت فراموش نشه. اینستاگرام من لینکش رو دیسکریپشن از فالو کنید. دیسکوردم جوین شید که کلی کلیپ باحال با هم می‌خوایم رکورد کنیم. عاشقتونم. بزنید بریم سراغ توییتا. لتس گو. خب اولین توییت یکی از تیک تاک می‌بینم. بله، بریم با هم ببینیم. افتاد، این مدت زد سرش، اونم افتاد. نه حالم خوبه، چکم زدن به هم و رفتن. این چه سمی بود الان با هم دیدیم؟ اون افتاد مرد، اونم کنارش مرد. بعد روحاشون بودن یو بلند شدن که گلاویز شدن و دوتا چک به هم زدن و داداشی بریم و فلان و اینا. بعد اون یکی دوستشون میاد میبینه نه واقعا مردن، اونا فقط یه روح بودن. چقدر تاثیرگذار، چقدر خفن. رقیب سلاطین پارکم پیدا شد. خب یه تیک تاک دیگه دارم میبینم توی توییتر، بریم با هم ببینیم که بچه ها خلاق های بعدی چی کار دارن میکنن. چیه این نشسته اون با چوب بالا سرشه؟ بذار پلی کنیم. خیلی یواشکی اومد پشتش. ایول آزادش کرد. خوش رفیق. مگه نجاتش نداد؟ دستشو باز کرد و پشت آزادی و فرانه. بعد با تیر زدش پوش. از 1 تا 10 به این تیک تاک نمره بدید. توی کامنت ها حتما برام بنویسید، خیلی مشتاقم بدونم. من به این تیک تاک 1 هم نمیدم. 5 ثانیه فرصت دارید تو کامنت ها بنویسید. 1 2 3 4 5 تموم شد. این یه ویدیو از فکران برنامه تلویزیونیه. بریم ببینیم چی میگه. از شر مسلمانان رو از سر دشمنان انشالله رفع کنه. چی شد واقعا؟ شر مسلمانان را رفع کن و شر مسلمانان رو از سر دشمنان انشالله رفع کنه. برعکس گفت. چی شد؟ گفتی شر مسلمانان را رفع کن. چه سوتی؟ بلش کن، راجعش صحبت نمی کنم اصلا. خب این یه دونه مال برنامه. چقدر بی کیفیت این توییتا. مال برنامه 90. بریم ببینیم چیه. من صدا شما رو ندارم. من شما چرا میشتری من چی میگم؟ نه الان ندارم. الان که شنیدید من پرسیدم، شما گفتی الان ندارم. نه الان ببینید این موقع چی شد. آره ببینید شما دنبال چی هستی؟ من میگه من صدا شما رو ندارم. میگه خب پس الان که شنیدی چی گفتم؟ میگه نه الان ندارم. یه بار دیگه ببینیم. خیلی باحال. من صدا شما رو ندارم. من شما چرا میشتری من چی میگم؟ نه الان ندارم. الان که شنیدی من پرسیدم، شما گفتی الان ندارم. نه الان ببینید این موقع چی شد. شما دنبال چی هستی آقای فیسبوک؟ نه جدی آقای فیسبوک، دنبال چی بودی؟ نه دنبال چی میگشت؟ بنده خدا خیلی خوب بود. بریم توییت بعد. خب یه دونه دیگه از سوتی های صدا و سیما. من میگم ایران قویه. ایران قویه؟ این چی قویه؟ یعنی ایران قویه، کشور آسیا رو میزن. آفرین، ایران قویه و کشور آسیا رو میزنه. فوتبال داره میگه؟ کشور آسیا؟ راه پیدا میکنه؟ راه پیدا میکنه بعد. ایران به جام جهانی هم راه پیدا میکنه. بعد ایران اگه بره جام جهانی، چه رشته یه جام جهانیش؟ جام جهانی آمریکا هست. نه تو چه رشته یه؟ تو رشته آسیا. رشته آسیا هست، ایران میره. ایران آسیا رو شکست میده، میره جام جهانی و تو رشته آسیا فعالیت میکنه. و خب دیگه چی؟ دیگه هم خیلی ممنون. الان 3 تیم کنار ایران بگو. اینا که گفتی هیچ کدوم نیستن جام جهانی. 3 تیم بگم که عجب قیافه، قیافه سموری. الان 3 تیم کنار ایران بگو. اینا که گفتی هیچ کدوم نیستن جام جهانی. سم، خود سمه. اونورم نگاه میکنه یه خنده میزنه. 3 تیم بگم که الان 3 تیم بگو.
من چه میگم بایر مونیخ خوب نمیدونم بایر مونیخ هم خوبه بایر مونیخ جام جهانیه منچستر سیتی مثلا آقا دیگه چی آقا ایران راست میگه ایران تو برزی تو ایران تو جام جهانی بگو اسم یه بار دیگه اسم تیم‌ها رو بگو بایر مونیخ بایر مونیخ منچستر یونایتد منچستر یونایتد و و آخه عزیزم بلد نیست اسپانیایی کیه رئال مادرید نه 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 رئال مادرید که ولش بارسلوناس با چی بارسلونا بارسلوناس چی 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 رئال مادرید که ولش بارسلوناس با چی بارسلونا بارسلونا آقا ایران تو جام جهانی با این سه تا تیم بازی میکنه آره. میبره آره نه شادم نبره نه نه میبره خدایش میبره کجا میبره بازیشون هم کجا میبره سمو نه نه میبره خدایش میبره کجا میبره بازیشون هم دیدم بازیشون هم خدا شاهد دیدم سرویس خیلی بازیشون هم تمیز یعنی بازیشون هم در مقابل همین آخر بازی کردن که از نظر تیمی از نظر از نظر تیمی خیلی خوب بود از نظر تیمی از نظر مثلا اصلا از هر لحاظی هر لحاظ سرویسی مثلا خدا شاهده از لحاظ اقتصادی چون اقتصادی شون آقا سلام خسته سلام داشت زیاد کنم میشه از شما سوال کنم چند ساله دارین آش درست میکنین و به مردم عرضه میکنین بفرما بپرسین چند ساله خودمون چند ساله میام چند ساله آش داری درست میکنین سالها سالها مثلا الان 7-8 ساله خودم آش دوست داری آره خالق شده آش نخورده و دهن سوخته بشی شورا سوخته میشه اگه آش داغ که بخوریم نذاریم سرد بشه دهنت رو داغون میشه دهنت میسوخت آره خدا نکنه آقا داریم در مورد همین ضرب المثل صحبت میکنیم آش نخورده و دهن سوخته یعنی چی؟ آش اگه سرد بشه گرم گرم بخوری به چه فایده آقا یه آش فروش ما داریم در مورد این ضرب المثل صحبت میکنیم آش نخورده و دهن سوخته یعنی چی آش نخورده دهن سوخت آره آش نخورده دهن سوخت آش نخورده و دهن سوخته یعنی چی آش داغه آش داغه از گرمه گذاشت تو دهنت دهن تو سوزه دوربین برگرد آقا ضرب المثل آش نخورده و دهن سوخته یعنی چی؟ خب آش میگم داغه مگه میشه؟ آقا آشقه که میذاری تو دهنه میسوزه دهنه وای یارو آقا خودش آش فروشه شما خودتون آش فروش هست نه آش فروشه با آقا بیرون با کارگرم اینجا هزار ساله باشی شد آقا بریم آقا بریم مگه میشه همچین چیزی؟ گناه داشت ولی با خنده پاره شدیم بعد میگیم گناه داشت با این روش کاملا بچه سینه رو میدوشه پستان مادر رو کاملا میدوشه و تخلیه میکنه این تو برنامه تلویزیون ایران اینه که درست بغل بگیریم بچه رو پستان متوجه باشیم کجا بگیریم و این شیب پستانم رعایت بکنیم اگر مادر شیب پستانش اینه اینه متشکرم ببین آه کاملا دهان باز وقتی بریم داخل مگه میشه تو صدا و سیما چند بار بچه شیر دادی که شیب و ایناشم میدونی شیر دادی یا شیر ممنون آقای دکتر تشکر از شما ممنون آقای دکتر مرسی خیلی بریم بعدی خب این توییت نوشته که هر کسی زیر این توییت منشن بزنه کاریکاتور آوارات آواتارشو میکشم دختره من نمیشه واقعا علامت سوال اینه عکس دختره چیزی که کشیده دارم خیلی سمی تیلیت اسم یارو هم تیلیته تو توییته قیافه آخه این یه گپ رو کلاش ولی بال کشیده یه ذره شبیه نه خب یه توییت دیگه داریم نوشته میخوام براتون از بمب 27000 کیلویی بگم که تو مجمع الجزایر نوایا زملیا نمیدونم درست میگم یعنی امتحانش کردم و تو فنلاند شیشه خونه ها شکست نایس که یعنی نه چرا خفن بمبی که قدرت تخریب موثرش 500 کیلومتر و قاش تشکیل شده از انفجار 68 کیلومتر ارتفاعش میشه به AN602 سلام کنید پذیرش بشه سلام لوسیفر شیطان رجین سلام AN602 ولی عجب بمب خفنیه جدی 68 کیلومتر میره تو زمین پسر 206 داره وقت مامانش زنگ زده به مامانم گفته اجازه است بیایم برای گلار خواستگاری آخه بعضی اعتماد به سقف رو از کجا آوردن آخه یه نگاه ننداختی به خانواده ما بابام سوناتا داره تازه قول داده برا منم جنسیس بگیره بچه گدا پاشدی اومدی خواستگاری من با چه رویی
شما ریاکتتون رو تو کامنت ها به ایشون بنویسید. شما بودید در جواب چی بهش میگفتید؟ حتما کامنت ها رو میخونم، پس حتما بنویسید برام. مرسی. بریم بعدی. طرف اومده توییت کرده من فقط به یه ورم میتونم بخوابم. بعد علی زیر چشه به یه ورم اگه میتونی به یه ورت بخوابی. من فکر میکردم فقط توی اینستا و اینا سم زیاده و توییتر همش چیزای علمی و اخبار بروز و این داستان. دیدم نه، مثل اینکه بچه‌ها سم و اهل دل و این داستانا. پسر اومده نوشته واقعا شرایط سخته. بعد یه دختر اومده نوشته اتفاقی افتاده. بعد دوباره پسر نوشته آره ولی ایشالا درست شه. بعد دختر نوشته اگه کمکی خواستی میتونی روم حساب کنی. بعد دوست دخترش اومده زیرش نوشته آخه عزم، عزیزم نه عزم، مرسی، کمک شما لازم نیست تا وقتی احسانم منو داره. تو توییتر هم حسادت خانوما. چند تا دختر حسود تو یوتیوب داریم ها؟ به نظرتون دخترها واقعا اینجوری حسودن؟ نظر شما چیه؟ یه بنده خدای تو بیمارستان عکس گذاشته نوشته دعا کنید برام بیمارستانم. طرفم زیرش نوشته اوف نو بخورم خوبشی نکبت. مامانم میگه اینجا دو هفته است به دنیا اومدی، مادر بزرگت رو مامان بابام رو با این چشمات نگاه میکردی و همون اول حساب کار دست همه اومد که با کسی شوخی نداری. چشا رو بعد الان که چشاش ریستر از اون موقع است. ساناز مدوسا دوتا دو بازی میکنی؟ طرف توییت کرده شاید مسخرم کنی ولی به نظرم محبت به حیوانا واقعا به زندگی آدم برکت و شادی میاره. بعد یکی زیرش ریپلی کرده هاپ هاپ، یعنی مثلا سگ دختره بیاد بهش محبت کنه. این درصد حوالیت به کجاها داره میره؟ نمیشه برای تقویت زبان انگلیسی به جز کلاس و فیلم و زبانتی چه راهی پیش آمید؟ نمیشه یه دوست پسر پیدا کن که انگلیسیش خوب باشه. راستی منم انگلیسیم بد نیست. شکل تو رو خدا. مگه میشه؟ وای، بریم بعدی. نمیشه این منم، دختری که بهش میگن فیک. تو سرچای همین پینترست و اینا که مال عکاسی و عکس و ایناست، عکس هست همه جا. بعد نوشته کووید بیوتی حجاب گرلز آبایا، اصلا اسم یارو، اصلا یارو یکی دیگه است. تو فیکی لعنتی، دختر لعنتیه بابا. نوشته اگر یه روزی درد شیرین سوزن واکسن کرونا بر بازوی شما نشست، اولین کاری که بعدش میکنید چیست؟ نوشته آستینمو میدم پایین. نمک، یعنی اصلا تا واکسنو زد آستینشو میده پایین. اه خیلی بیمزه بود. تو میدونی چرا کیبوردا نمیخوابن؟ چون دوتا شیفت دارن. خب بچه، امیدوارم که کلی حال کرده باشید، کلی لذت برده باشید. برام تو کامنت ها بنویسید کدومش از همه سمتر و خنده‌دارتر بود. حتما همه کامنت ها رو میخونم. عاشقتونم. یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید، کانال سابسکرایب کنید و اون زنگوله بغلش هم بزنید. دیسکورد و اینستاگرام لینکش توی دیسکریپشن هست. عاشقتونم. با ویدیوهای بعدی میبینمتون. فعلا پیس.